اعوذ بالله، اعوذ بالله، نعوذ بالله، پناه به الله میبریم. دوستان من بیایید خوف و طمع، این بنده ها دوستان پروردگار به الله که دعا میکنن، دست بالا میکنن، فریاد میکنن در نیمه های شب. برای چی؟ خوفا، از الله میترسن، از الله میترسن، و طمع، خیلی امید و خواهش از پروردگار دارن، طلب هم دارن. بجا او طرف ترس است، او طرف طلب ایمان است، او طرف طلب رحمت است، او طرف طلب مغفرت است، او طرف طلب بخشش است. عزیزان و سروران من، در آیت دیگر پروردگار می فرمایند کانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون، بسیار کمی از شب را خواب میکردن دوستان پروردگار، خیلی کمی از شب را. حالا دوستانی داریم که ما شب ساعتی 10 بجه خواب میشن یا 9:30 خواب میشه، یا بالاتر از نماز خفتن که ادا کرده میشه میرن به بستر خواب میشن، شاید تا ساعت 2 شب خواب باشن یا 12 شب یا 1 شب خواب بوده باشن، ولیکن بستر برشان تنگی میکنن، بستر برشان تنگی میکنن، از جا بلند میشن، از جا بلند میشن. یک کسی، یک غلام خیلی عبادت میکرد، یک بنده خیلی در بنی اسرائیل عبادت میکرد، پادشاه اون را طلبش میکنه. پادشاه برش تعریف کرده میشه که فلان کس خیلی عبادتگر است، خیلی کاریگر هست، خیلی در کار و در برنامه های خود محتاط است. بالاخره پادشاه هم طلبش میکنه، میگه بیارین امو کنی غلام را، یعنی امو کسی که خیلی خدمتگارت بیاین در نزد من. در نزد پادشاه آورده میشه. بعدا پادشاه برش میگه که برای ما در این دربار ما خدمتگار بوده باش، خیلی خدمتگار بوده باش. حالا ما خود در اینجا به خدمت کی آمدین شما؟ به خدمت الله، در خدمت الله آمدین. نمازی که میخوانیم برای الله میخوانیم، روزه‌ای که میگیریم برای الله میگیریم، گریه‌ای که میکنیم برای الله میکنیم، سرخم میکنیم برای الله میکنیم، عذر میکنیم برای الله میکنیم. بالاخره ایره طلبش میکنه. آمد در پیش پادشاه، گفت برای من در این دربار من خدمتگار بوده باش، چون من تعریف امانتداری و خدمت از تو خیلی زیاد شنیدیم. گفت خدمت چند سخن میگم به امرای تو، شرط میمانم. اولی که طور مثال از دروازه که داخل شوی مرا ببینی که به امرای کنیزت یا زنت در حال مزاح هستم، در حال بازی هستم، چی کار میکنی؟ قواقع پادشاه خیلی ترش شد، خیلی خسته شد، ناراحت شد. پادشاه گفت تا به حال به دربار من نیامده ای خدمتگار نشده ای، حالا نیامده با هم توجه به ای داری که به امرای زنی ما یا کنیزی ما بازی بکنی. گفت یک لحظه پادشاه، یک لحظه. گفت من نیامده، گفت به این اندازه میکنی، خیلی میرم خدمت تو را نمیکنم چون شرط مرا قبول کردن نتانستی، من از درگاه تو میروم. پادشاه باز دیگه قر شد. گفت امین که تا بجایی که از من معذرت خواهی بکنی بر بالای من، در نزد من سرخم بکنی، از دروازه من درگاه من میروی تو. گفت درست است پادشاه، تو مرا خدمتگار طلب کردی، خدمتگار طلب کردی، من به دروازه کسی خدمت میکنم، در حالی که به دروازه تو نیامده یک چیز را از من از سو و اشتباه را تا به حال ندیدی، وقت بر بالای من قهر شدی. من به درگاه کسی خدمت میکنم که هزاران گناه من را میبینه، قهر نمیشه، هزاران سو و خطا و اشتباهی من را دیده، قهر نشده. برادر من، خواهر من، به درگاه الله عبادت بکنیم، به درگاه الله طلب بکنیم. گفت ما به دروازه پادشاه خدمتگار هستم که هزاران گناه من را میبینه، هزاران سوی من را میبینه، هزاران اشتباهی من را میبینه، اما قهر نمیشه. باز که دعا میکنم دست خود را دراز میکنم، باز میبخشه. وقتی که دست خود را بالا طلب میکنم، بجای از این که رزق مرا قطع بکنه رزق میده، بجای از این که آب من را قطع بکنه آبم میده. برادر من، خواهر عزیزی که صدای من میشنوی، آیا گناه نکردی؟ آیا نافرمانی پروردگار را نکردی؟ من خب بلکها گناه انجام دادیم، تو هم شاید بلکها گناه انجام داده باشی، ولیکن الله رزق ما را قطع نکرد، الله عزت ما را از بین نبرد،
الله بروی ما را از بین نبرد، الله برکت رزق ما را از بین نبرد، الله کمال و جمال ما را از بین نبرد، حداقل چشم ما را از ما نگرفته، دست ما را از ما نگرفته. چرا به این اندازه ناسپاسی از درگاه پروردگار دور می رویم؟ عزیزان و سروران من، خوف و طمع به درگاه الله بیاییم، دعا بکنیم، به درگاه الله عبادات نفلی را انجام بدیم. کانوا قلیلا من اللیل ما یهجعون. دوستان پروردگار بسیار کمی از شب را خواب می کردن. و بالاسحار هم یستغفرون. وقتی که صبح فرا می رسد، طلوع صبح صادق میشه، یستغفرون، نیم شب را مکمل عبادت کرده، خیلی کمی از شب را خواب کرده، باز هم که میبینی و بالاسحار هم یستغفرون. وقتی که صبح فرا میرسه باز هم میبینی دستشان باراست، خدایا ببخش، خدایا ببخش. هم نیم شب را مکمل عبادت کرده، فرض خدا را انجام داده، نفل خدا را انجام داده، جلب توجه پروردگار را هم کرده، بازم دست دعا به درگاه الله دراز میکنه که خدایا روسیا هستم، خدایا شرمنده هستم، مرا ببخش، عبادت درست نکردیم. چه بنده هایی، چه بنده هایی. یک کسی که مانند فرزندی داشته باشی، یک فرزندی داشته باشی، به کار روانش بکنی، به یک تجارت روان بکنی، خیلی با صداقت کامل، با اخلاص کامل کار تو را که انجام بده، بیای پیش روی تو، پدر جان اینه نتیجه کار من، نتیجه فرمان تو، اینه فرمان برداری من. باز هم بگوی پدر جان اگر کدام سهو و اشتباه شده باشه بخشش بکن، در حالی که نه سهوی کرده، نه اشتباهی کرده، نه خطایی کرده، نه لغزشی کرده در فرمان تو، باز هم که میایم میگه پدر جان مرا بخشش بکن اگر اشتباه کرده باشم. ای بنده، ای برادری من، اون فرزندت به چی محبت کامل در دل تو محبتش جای میگیره؟ او فرزندت را هیچ گاهی از دم چشم دور نمیره. اگر خدای نخواد در پای او فرزندت خاری بخره، خاری بخره، چقدر ناراحت و پریشان میشوی. ولیکن او پروردگاری که با تمام عبادت و بندگی باز هم به حضور پروردگار بروی، اول شب را نماز فرض انجام دادی، نیم شب هم عبادت بکنی، در صبحگاه به حضور پروردگار استاد شوی، بازم بگوی پروردگارا من گناهکار هستم، من خطاکار هستم، من اشتباه کردیم. او پروردگار آیا من تو را نوازش نمی کند؟ دوستان و سروران